شورانگیز مردی است که همسر و فرزندش را ترک کرد تا رهسپار جبهه جنگ شود. او پس از نابود کردن دشمن آهنگ بازگشت نمود، ولی نپتون خدای شکست خوردگان را تعقیب کرد و مدت 10 سال سرگردانش ساخت. این داستان اولیس، آن مرد جسوری است که علیه خدایان قیام کرد و سفر خیش را به سوی زادگاهش اتیکا، جایی که زن و فرزندش در انتظار او بودند، ادامه داد. حالا دیگه برید خانما، برید تو اتاقتون. سعی نکنین که از کارهای لیلانتو سربش بگیرید. اون با کارهایی که میکنه بالاخره به غضب خداوند دچار میشه و همیشه این یادتون باشه که بانو پنلوپه در اینجا سرورتونه. حالا برید. یورکله، همین الان که خورشید داشت با نهایت زیبایی در افق دریا غروب میکرد، اتفاق عجیبی افتاد. یک سایه سیاه که شبیه یک بادبان بود خورشید رو کاملا پوشوند. این چه مفهومی داره یوروکله؟ الان سال هاست که تو ناامیدانه در پی چیزی هستی که نشانه بازگشت اولیس باشه. تو در پرواز پرندگان، در خونهای قربانیان و بالاخره در شکل و شباهت ابرها چیزایی میبینی که هیچ کس قادر به دیدن اونا نیست. پنلوپه، خب کار دیگه ای ازم ساخته نیست. وقتی که خورشید با تمام شکوهش غروب میکنه، هنگامی که آسمان در سکوت مطلق پر از ستاره میشه، اون وقت تمام غمهای دنیا بهم رو میاره و افسرده میشم. احساس میکنم که دنیا به پایان رسید. صداشون رو میشنوی؟ اون بی سر و پاها که به اصطلاح خواستگارهای من هستن میخوام به زور وارد اینجا بشن و از تنهایی یک زن تنها و وحشت زده با پسرش سوء استفاده کنن. اونا میخوان به زور منو وادار به ازدواج کنن. صداشون رو میشنوی؟ حالا به داستان شهر تروا گوش کنید. این همون کسیه که داستان میگه؟ بله، میخواد داستان اسب چوبی رو بگه. تروا 10 سال تمام در محاصره ارتش یونان بود و به نظر میرسید که راه نفوذی به داخل شهر نیست، به طوری که یونانی ها احساس کردند هرگز طعم پیروزی را نخواهند چشید. آنها عقب نشینی کردند و به یاد بود شهیدان خود یک اسب بزرگ کوبی به یادگار گذاشتند. اهالی تروا با شادمانی از دیوارهای شهر سرازیر شدند تا اسب را به یاد بود پیروزی خود تصاحب کنند، ولی غافل از این که در داخل اسب یک هنگ از افراد یونان به فرماندهی اولیس مخفی شده بود. آماده باشید. آنها با افتخار تمام و سرمست از پیروزی اسب چوبی را به داخل شهر بردند و هنگامی که در جشن و سرور و غوطه‌ور بودند، اولیس و افرادش از اسب پیاده شدند. آنها دروازه شهر را باز کردند و ارتش یونان وارد شهر شد. آن شب تروا به خون و آتش کشیده شد. در آن شب اهالی شهر گروه کشته شدند و پیروزی بزرگی نصیب اولیس شد. ولی مهمتر از همه آنها غرور او بود. اولیس با همین غرور معبد خدای تروا، نپتون بزرگ، سلطان دریاها را در هم کوبید و مجسمه مقدس او را خراب کرد. بیای! خاطر همین کار موبد تروا یعنی کاساندرا اولیس را نفرین کرد. نفرین بر تو باد مرد یونانی. من بیشتر از همه تو رو نفرین میکنم اولیس. امیدوارم که به غضب نپتون دچار بشی و هرگز روی آسایش ندینی. تو به اعماق دریاها تبعید خواهی شد و همانجا خواهی مرد. کافیه فمینوس. پنلوپه، خیلی وقت بود که به دیدن ما نیومده بودی. من از این مجالس لذت نمیبرم. برای من خیلی دردناکه که گذشتم و با اون همه زیباییش فراموش کنم. برای ما که اینطور نیست پنلوپه. نه، ما با خاطر زندگی نمی کنیم. ساکت باش. چرا برای غم اون احترام قائل نیستی؟ اگه این غم واقعا به خاطر کسیه که مرده، طبق معمول به زودی فراموش میشه. بنابراین بهتره یکی از ماها رو انتخاب کنید. نه، کسی نمیدونه که اولیس چی شده. کسی هم نمیتونه بگه اون مرده، چون تا به حال هیچ کس جسدشو ندیده. میدونی پنلوپه، به نظر من اولیس فقط در خیال تو هنوز زنده است. خودت هم مطمئن هستی که اون مرده، همونطوری که ما مطمئنیم؟
پولیس کجاست؟ ممکنم از اونا اسیر کرده باشم. پنلوپه تو قول داده بودی به محض اینکه باختن اون قالیچه تزیینی تموم شد یکی از ما رو به همسری انتخاب کنی. ولی از وقتی که اونو دست گرفتی چندین سال میگذره و اینطور که معلومه هیچ وقتم تموم نمیشه. این خاطرات همسرم موریسه که نمیذاره تمومش کنم. این غم و غصه و اشکی که چشمامو تیره کرده و باعث شده دستام کند کار کنه. فقط کافیه که ما رو با لبخندت خوشحال کنی پنلوپه. در بین شما کسی نیست که با پدرم برابر باشه. نفهمیدم. مگه ما مرد نیستیم؟ مگه ما مثل پدرت قوی و شجاع نیستیم؟ مگه ما قلب پاکی نداریم؟ شما فقط یه چیز دارین، اونم اشتهاتونه. شما اینجا جمع شدین که از ضعف یک زن و پسرش سوء استفاده کنید. شما میخواین اموال و احشام و حتی قصر اولیس رو تصاحب بکنید. شما میخواین پنلوپه رو مجبور کنید که با یکیتون ازدواج کنه. حق نداری درباره ما اینطور قضاوت کنی، پیرمرد. اون حقیقت رو گفت. شما به زور وارد منزل من شدید و باعث شدید که آرامشم به هم بخوره. شما به زور از من قولی گرفتید که هیچ... موضوع فقط قول نیست، بلکه سرنوشت ایتکاست که سالها بدون فرمانروا مونده. اونه. هیچ کدوم از شما شایستگی فرمانروایی ندارید. پس ما باید همینطوری فرمانروایی خیالی داشته باشیم. مردم هم دیگه از این وضع خسته شدن پنلوپه. احساسات مردم این سرزمین به شما ربطی نداره، چون همتون در این جزیره بیگانه هستید و منم هنوز اینجا بانوی اولم و مطمئن باشید مردم ایتکام منو خیلی دوست دارن، در غم و رنج با من شریکن و به خاطراتم احترام میذارن. تو خیلی به زیبایی خودت مغروری پنلوپه. تو هنوز خیلی جوونی. تو نباید شبا تنها بخوابی. من میگم اولیس زنده است و بالاخره برمیگرده و وقتی برگرده اون وقت از اینکه به من اهانت کردید پشیمون میشید. بیا بروش قصه گوی عزیزم. صداتو صاف کن و داستانو دوباره بگو. میخوام نفرین کاساندرا رو یه دور دیگه بشنوم. برام یه خود شراب بیار ماکوس. شراب. شراب. که تو چقدر زیبایی. بیا اینجا ببینم. مونتانتاس، ملانتوس، با سایرین بریم بیرون. شماها آبروی این خونه رو بردین. بریم تو اتاقتون رو همونجا بمونید. اینجا که محل این کارهای کثیف نیست. حالا چرا صداتو اینقدر بلند کردی؟ من پسر اولیسم. تو فقط یه جوون بیشعوری. من فقط به 2 نفر مسلح احتیاج دارم تا همتون از اینجا بریزم بیرون. بیا جونم، بیا شجاع کوچولو، بیا اول منو بیرون کن. یه نگاه صاحب کن تلمگوس، بازم بپا. صاحب کن تلمگوس. برو پیش مادرت، برو. بیا خوشگلم، بیا خنده های شیرین بکن. بالاخره یک روز این اشاق احمد میفهمن که این قالیچه تزیینی هرگز تموم نمیشه، چون تو شفا تمام اون قسمتی رو که بافتی واز میکنی. کار دیگه ای ازم ساخته نیست. مجبور شدم قول بدم با یکیشون ازدواج میکنم. خدا رو شکر که حاضر شدن تا تموم شدن قالیچه صبر کنن. امیدوارم به این راز پی نبرن. مادر، چی شده تلمکوس؟ چه اتفاقی افتاده؟ من باید برم مادر. کجا میخوای بری پسر؟ هر جا که بشه. دیگه نمیتونم طاقت بیارم. از دست خشونت ها و اهانت هاشون خسته شدم. باید برم پدرم رو پیدا کنم. تو هم میخوای منو ترک کنی پسرم؟ ما باید به این شک و تردیدها خاتمه بدیم. من میرم پیش دوستان پدرم، میرم پیش فرمانروای پیروس در اسپارتا. ولی تو نباید منو اینجا پیش این دیوونه ها تنها بذاری. تو حتم داری که پدرم زنده است؟ آره تلمکوس. راستشو به هم بگو مادر. اطمینان نداری، درسته؟ تو نباید منو تنها بذاری. پیشم بمون پسرم، منو ترک نکن. اگه تو بری دیگه چی برام میمونه؟ فقط وجود تو و صدات پسرم که تونسته در این چند سال تنهاییمو پر کنه. من هر روز در صورت و چشمای تو، صورت و چشمان پدر شجاعت اولیس رو میبینم. باور کن اگه تو هم از اینجا بری من دیگه در این سرزمین پشتیبانی ندارم. همینجا پیشم بمون تلمکوس. دوش به دوش هم مبارزه میکنیم، منو تنها نذار. ولی شما باید صبر کنی مادر، باید صبر کنی. دیگه چقدر صبر کنم؟ اولیس خیلی از اینجا دوره.
و فقط ما هستیم که این حقیقت رو قبول داریم. فقط به خاطر بازگشت پدرته که روزها من این قالیچه رو میبافم و شبها 2 مرتبه کوتاهش میکنم. چندین ساله که من با این قالیچه تونستم اشاقم و فریب بدم و منتظر بازگشت اولیس باشم. اولیس. کجایی؟ بچه ها یه جنازه اونجا افتاده، بیاین نگاه کنید. مواظب باش نسیکا، بهش دست نزن، اون مرده. اون زنده است. دیگه بدتر. Where am I? In the kingdom of Alcinous. I am his daughter. What part of the world is this? The island of Phaeacia, surely you know it. It is very close to Ithaca. Ithaca. You've never heard of Ithaca? Who are you? What is your name? I don't know. There's no name in my head. You don't even know the name of your country? I remember nothing. Hurry, girls, hurry, please. Send for Caliph. We must take him to the palace at once. Take care, Nausicaa. He might be a god. Sometimes the gods take human forms. I hope he is not. I want him to be a man. همونطوری که میدونی السینوس، من در داروسازی و ساختن معجون مهارت دارم، ولی از گفته معالجه بیگانه بر نمیام. این مرد از گذشتش به هیچ وجه چیزی نمیدونه. زخماشو معالجه کردم، ولی در مورد مغزش من که خدا نیستم. ببینم ازش خون گرفتی؟ اسکلاپیوس میگه خونگیری دردشو دوا نمیکنه. میگه اگه خونشو بگیرم ممکنه علاوه بر درد فراموشی کرالالم بشه. میتونه آدم تمام گذشته‌شو فراموش کنه. به نظر من علتش 2 چیز باید باشه، یا اینکه خدایان نفرینش کردن، یا اینکه خودش میخواد از خاطر یه گناه بزرگی که در گذشته مرتکب شده فرار کنه تا وجدانش راحت بشه. من با نظریه دوم موافقم علی جناب. پدر اون اینجاست. درود بر فرمانروای بزرگی که جانم رو مدیون دخترش هستم. پزشکانم میگن که شما تمام خاطرات گذشته‌تون رو فراموش کردین. گذشته برای من تمام شد. با تمام اینها یادته که چطور باید به یک فرمانروا خوش آمد بگی. رفتار و حرکاتت نشون میده که یک مرد معمولی نیستی. اصلا چیزی از گذشتت به خاطر نمیاری؟ هیچی یادم نیست. هیچ. راستی که خیلی عجیبه. به هر حال هر کسی از امروز میهمان عالی قدر مایی. برای برگزاری جشن و سرور و مسابقات دستورات لازم رو بدید. آفرین. کی حاضر با کلاسوس خبر کنه؟
یهو صدمه ببینه. ولی اگه یه ضربه محکم به سرش بخوره ممکنه براش Even restored his memory. پیداست که چند تا کاری بلده. حتما یه وقتی کشتیگیر بوده. من فکر میکنم که اون قبلا یه جنگجو بوده. چه میخواستی با من مبارزه کنی ها؟ حالا خدمتت میرسم. بله درسته ناسیکا. اون برد. چرا اینطوری به هم خیره شدی؟ چون میبینم که دختر کوچولوی من برای خودش زن خوشگلی شده. آره بود نه؟ حالا با یه قهرمان واقعی روبرو شده بودیم. اگاممنون، اجاکس، اولیس. اونا قهرمان واقعی بودن. اولیس دستاش مثل پتک آهنگری میمونه. من یه روز با چشمای خودم دیدم که با ضربه دستش کمر یک گاو شکست. بله این مردم آدم ضعیفی نیست، ولی نمیشه اونو با قهرمانان مقایسش کرد. اون درست مثل یک گنجش در مقابل یک عقابه. این هدیه است که فرمای بزرگ به خاطر پیروزیتون برای شما فرستاده. از فرمان روا متشکرم. و اینم هدیه منه. یه نوع روغن کمیابه، خیلی خوشبوه، استشمون کن. درست بوی بهار میده. اون از روی فرمول سری ساختن، جادوییه. زنی که در اعماق جنگل زندگی میکنه اینو بهم داده. زن میگفت در ظرف یک شب تمام زخمای آدمو علاج میکنه و ضمناً جوونیدم به آدم برمیگرده. جوونی؟ یه خورده‌شو بریز رو بازم. من به چند تاش احتیاج دارم. جوونی. من اونقدر سنم زیاد نی؟ تو در این سرزمین برای من جوانترین مردی. خیلی شانس داشتم که چند روز پیش در کنار ساحل روی ماسه ها پیدات کردم. تو وقتی چشمتو باز کردی قلب من تکون خورد و من اسم تو استنوس یعنی قوی ترین مرد گذاشتم و خیلی هم از پیدا کردنت خوشحالم. چی شده؟ بگو چی شده؟ نمیتونم. یه فکری به نظرم رسید. یک اسم، یک صدا. اسم من بود، نوسیکا نبود. نوسیکا. شاید هم این بود.
دیابیت 45 قدم آریماکوس 48 قدم تو برندی آریماکوس. بازم کسی هست که به پیروزی من شک داشته باشه؟ روز عروسی با پنلوپه این موضوع روشن میشه. زیاد منتظرت نمیذارم دوست من. حالا که ما به راز اون قالیچه تزیینی پی بردیم، تو با دختری که جریانو به همون گفته عروسی کن و منم با پنلوپه. تو دنبال چی هستی؟ جهاز پنلوپه. جهاز پنلوپه؟ مگه اون میخواد با یکی از شماها عروسی کنه؟ معلومه. مطمئن باشید من بردم. من هنوز استبل و نصف اسبا رو دارم. شاید شانسی دارم و برنده بشم. بازم پنلوپه، من تمام جهاز تو رو تو قمار باختم. اگه منو انتخاب بکنی میتونی خاطر میکنم. جاسوس کسی، جاسوس. تو راز اون قالیچه تزیینی رو به اونا گفتی. جاسوس کسی. کثافت. حالا گم شو. خیانتی که کردی پشیمون میشی لیلاتوس. خب حالا که رازمون کشف شده چیکار باید بکنیم؟ کاری از دستمون ساخته نیست. مادرت باید قبل از اینکه عشاقش ما رو بکشن با یکیشون عروسی تو از مرگ اینقدر میترسی؟ من یه پیرمردم. من فقط به فکر سلامت تو و امنیت هیتاکا هستم. بسه دیگه منطوره بسه. البته بیفایده است ولی اون حق داره عصبانی بشه. یه خواستگار دیگه همشون مگسای دور شیرینی هم. اونو میشناسیم؟ نمیتونم خوب ببینمش. راننده خوبیه، با مهارت میتونه اسبشو کنترل کنه. آنتونیوس از سفالونیا. پسر مولاد؟ اون پر حرف لفظن؟ اون بی خود اومده اینجا به اندازه کافی تخت خواب نیست. ما هم زیادی هستیم. اسبا ما علیق بدیم و یه تخت خواب برام حاصل کنیم. تو برای چی اینجا اومدی آنتونیوس؟ اومدم پنلوپه رو ببینم. ولی تا هیچ کدوم از ما اینقدر جرأت نکردیم که وارد اتاقش بشیم. این کار غیر ممکنه. از شنیدن این حرف خوشحالم، چون اولین نفر من هستم. Yeah, wait. Stand aside. کی هستی؟ جواب بده. من تلماکوس پسر اولیسم. آروم باش تلماکوس، من دوست تو هستم. درود بر پنلوپه. راستی که زیبایی تو زیبایی شاعران است. تو کی هستی؟ من آنتونیوسم، از جزیره سفالونیا آمدم. من به راز اون قالیچه پی بردم پنلوپه. خب حالا تو منزل من چی میخوای؟ تو رو. ولی من مثل ساگرین به دنبال مال ثروتت نیامدم و هیچ نمیخوام مثل یه توفیلی سربارت بشم. من دریا رو طی نکردم که بیام اینجا و به چشمات خیره بشم پنلوپه. من اومدم سرنوشت تو رو روشن کنم. با چه جرأتی اینجا با من صحبت میکنی؟ برای اینکه من خیلی بیشتر از ساگرین تنهایی تو رو درک میکنم. من خوب میدونم که تو در این چند سال چقدر زحمت کشیدی. روح اولیس بیش از اندازه این خونه رو تسخیر کرده. تا حالا احتیاج به مردی داری که تکه راهت باشه و این احمقا رو بندازه بیرون. کسی که بتونه زندگی رو بهت برگردونه. خواهش میکنم دیگه کافیه. اگه بخوای میتونی مهمون ما باشی. تو نباید منو به چشم اونا نگاه کنی. من به عنوان یک مهمون به اینجا نیومدم، بلکه اومدم روزی رو که پایان درد و رنج تو این به همه اعلام کنم. من اومدم به تنهاییت خاتمه بدم. یک روز به من مهلت بده تا در این باره فکر کنم. با یک روز که چیزی تغییر نمیکنه. همین حالا تصمیم بگیر پنلوپه. حالا من ماه آینده ناپولو برگزار میشه. شوهرم رو انتخاب میکنم. تلماکوس برو دنبال شوریکه، برو برش گردون. خب دیگه لطفا حالا برو. خواهش میکنم برو. دیگه دوران انتظارت سن اومده پنلوپه. بهت میگم برو ولم کن. تنهام بذار. گوش کن تلماکوس. اندازه کافی گوش دادم. مگه نشنیدی که اون مرد چی میگفت؟ مگه نشنیدی که مادرم حتی روز انتخابش کرد؟ حتی مادرم میخواد به اولیس خیانت تو کنه. نباید این حرفا رو بزنی. ما نباید به این زودی خودمون رو تسلیم میکردیم. حتی کاری بکنیم. ولی چطوری؟ ما نمیتونیم جلوی اونا رو بگیریم.
کسی رو پیدا میکنیم که ازمون حمایت کنه، کسی رو که هنوزم به اولیس وفاداره. ولی کیو؟ همه مثل من و تو یا یه مش پیرزنن یا یه مش پسر بچه؟ کمون پدرم اولیسه، تنها کمونی که جز اون کس بکشه. وقتی که پدرم برای اولین بار تونست اونو بکشه چند ساله بود؟ اینطور که معلومه تو در این کار خیلی مهارت داری. تو با اینکه گذشته تو فراموش کردی ولی با دستات خیلی کارها میتونی بکنی. برای شکار امروز حاضر میشه؟ خودمم نمیدونم. یک پیروزی دیگه در شکار برای نوسیکا هدیه خوبیه. وقتی که 10 ساله بود مرتب میگفت فقط با یک جنگجو عروسی میکنه. یه جنگجو؟ بله همینطوره، ولی هیچ چیز برای نوسیکا مهمتر از اسم و گذشتت نیست. فهمیدی؟ اسمم گذاشتم. شب و روز دارم تو تاریکی دنبالشو میکردم. بیماری تو ممکن نیست به این زودی ها علاج بشه. بسته دیگه منو تنها بذار. هر طور میلته. همونطور که اسکولاپیوس گفته تنهایی هم میتونه داروی خوبی باشه. ولی تنهایی داروی خوبیه. فکر میکنی از این لباس خوشش میاد مادر؟ یا اینکه خیلی ساده است؟ اینقدر خودتو ناراحت نکن. اون جوانی و زیبایی تو رو دوست داره، نه لباسی که میپوشی. اینطور نی؟ امروز برای عروسی چه روز خوبیه. امیدوارم که تو هم مثل مادرت سعادتمند بشی دخترم. پدر عشق آدمو سعادتمند میکنه. معمولا دختر خانم‌های جوان مردی رو که میخوان باهاش ازدواج کنن خوب نمیشناسن. ولی تا حالا دیده نشده دختری همسر مردی بشه که حتی خودش هم نمیشناسه. دیگه بیشتر از این چی باید دربارش بدونم؟ من میدونم که اون مرد جذاب و شجاعیه، دیگه بقیه‌اش مهم نیست پدر. خدای من امروز چقدر بیریخ شدم. فرض کنیم با این قیافه منو نپسنده. فرض کنیم همینطور که در معبد ایستادیم دچار شک و تردید بشه. من هیچ میل ندارم اینطور بشه. دلم میخواد درست منو ببینه. نوسیکا تو نمیتونی. تا حالا نباید اونو ببینی دخترم. پدر این رسمی که یه عاشق و معشوق نمیتونن روز عروسی همدیگه رو ببینن خیلی قدیمی و احمقانه است. در علاوه فایدهش چیه که پدر آدم یه فرمانروا باشه و نتونه یه عادت بیخود لغو کنه، اونم یه دفعه و به خاطر دخترش. خیلی خوب، تازه من تنها نمیرم، کلینیا و آتیس هم میبرم. بیاین بچه‌ها. بسیار خب برید دیگه، برید باش برید. زود باشید. بریم. کجایی؟ Where is he? روشن کردیم. میخوایم برای نپتون قربانی کنیم. اون خداییه که از مردم تروها حمایت کرده و کمک کرده تا شهرشون رو دوباره بسازن. وقتی که داشتیم ترویا رو با خاکستر میکردیم اون کجا بود؟ اگه آدم به خدا اهانت کنه باید براش قربانی بده. ببینم تو کی هستی، یه موقع یا یه ملفان. برو سر کار زود باش. تمامی کن. بتوبین. اون باید رو بیارید پایین. نگاه کنیم. نکرد
فایده‌ای نداره. نمیتونین بگیرینش. هی بیا اینجا ببینین چیه. خیلی بزرگه. جای پاس. یکی دیگه. باید جاپایی خدا باشه. شاید هم مال یه آدمی که پاش بزرگه. نباید اینجا بمونیم. بهتره هر چه زودتر به قایق برگردیم. مثل اینکه ترسیدی و گرسنگی یادت رفت. هر وقت که برای خودمون افراد غذا تهیه کردیم از اینجا میریم. بریم. انگور نگاه کنید. بیا بخوروید. ببین اون برم هست. گوسفند. خدای بچه این غار باید مال یه قول باشه. ببین این سبت چه گنده. بری حمامی میخوری. ببین چه پنیریه. عالیه. بچه ها من پنیر پیدا کردم. امران بیا. این دیگه چه جور چیزیه؟ هم آماده است. زود باشون افراد کار رو تموم کنیم. من از اینجا هیچ خوشم نمیاد پلیس. اونجای پاها یادته؟ اینقدر نترس. از اون پنیراست که به عمرت نخوردی. بندازش اینجا. بیاین شراب درست کنیم. انگوراش خیلی ملسه. عالیه. جشن بدون شراب که فایده نداره. بهتره دیگه بریم. من اندازه کافی آذوقه جمع کردیم. دارم میگم من خیلی میترسم. باید هر چه زودتر از اینجا بریم. بازم که شکمت فراموش گوش کردی. کن. بخور. چیزی نمونده حاضر باشه. چرخونش کن. دیگه نمیتونم صبر کنم. زود باش بگردونش. مواظب اون پنیر باشین. افراد گرسنه منتظر غذا هستن. زود باشین عجله کنید. آره من میدونم که خیلی عجله داری. ولی ازت خواهش میکنم بیا یه خورده از این شراب عالی بخور. زود باشین بچه‌ها. باید از اینجا بریم. این چیه خواهد؟ مواظب باشین. بچه ها تو تکون نخوریم. شما کی هستید؟ جواب منو ندادی. شماها دزدی. ما دوست نیستیم. ما یونانی هستیم. داریم از ترا به یونان برمیگردیم. اوه یونانی. خیلی خوش اومدی. ازت میخوام که قانون مهمان نوازی رو رعایت کنی. منظورم قانون زئوسه. زئوس برای من هیچ کسی نیست. من پولیفموس پسر نپتونم. خیلی خواستم که من زودتر فرار بکنید. پاکه. شنیده بودم یونانی ها گوشتشون سفته. آره گوشت زمختی داره. کجا داری میری؟ برگرد! برگرد! اینجا چیزیه
که گوشت ماها رو خوشخوراک‌تر میکنه. اون چیه؟ شرابه. شراب؟ ولی چرا رنگ خونه؟ باید باشه. خون زبینه. چرا داری به این تعارف میکنی؟ برای اینکه اگه از این خوشت بیاد ممکنه قوانین مهمونوازی رو به خاطر بیاری یا بذاری ما از اینجا بریم. بده بچشم ببینم. خیلی خوبه، خیلی عالیه. این شرابو از چی میسازن؟ سب از انگور. انگور؟ با اون چیزایی که تو آفتاب میرسه یه خود دیگه بهم بده خوشم آنابا. ندارم چه؟ نداری؟ ولی من میخوام. باید برای بیرون تا با جمع کردن انگور بتونیم درست کنیم. گوش کنیم بچه ها، بیای. باید بریم تمام انگورای بیرون رو بچینیم و بیاریم شراب درست کنیم. نمیذارم واسه جمع کردن انگور بیرون بریم. کور خانده خودم براتون میارم، شما همینجا باشید. شما همینجا بمونید، من الان برمیگردم. شما ها چی کار داریم میکنیم احمقا؟ صد نفرم نمیتونن اون سنگا تکون بدن. برگردید. باید چی کار کنیم؟ هممون تو تله افتادیم. هممونو میکشتن. من که بهتون گفتم ما باید اینجا معطل بشیم، دیگه هیچ کس نمیتونیم خلاص بشیم. ببینم تو میخوای چیکار کنی؟ بعدا میفهمین. حالا بیاین اینو بذارین اون طرف. زود باشین الان که برگرده. بتونین. تکون بخورین. بذارین همینجا. حالا یه وری بذاری به دیوار. زود باشین. خودت است. کمک کن تا تیزش کنیم. یه سوال بهم بدین. هیچ معلومه که داری چیکار میکنی؟ میخوام یه جوری از اینجا فرار کنیم. باید بکشیمش. نه، اگه بکشمش چطور میتونی بادرش کنی که اون سنگو برداره؟ یه فکر دیگه ای دارم. زود باشین یه خونه هیزم ببرین اونجا و یه آتش حسابی درست کنین. کارتون برو کمکش کن. داره بیار زود باشین اونو بیارید پایین. همتون بیاین جلو، نباید چیزی ببینه. بفرمایینم انگور. حالا برام شراب درست کنی. چی شده؟ از هم میترسین؟ خیلی خوب، من میرم اون بر. باتون کاری ندارم. خب پس چرا مطرید؟ زود باشین برای شراب تهیه کنین. مگه نشدین برای شراب تهیه کنین؟ بیشتر، خیلی شراب میخوام. یکی دیگه بریز. شراب برای پولیپموس. بفرمایید قربان. بازم شراب میخوام. بیار ببینم. شراب بیشتر برای پولیپموس. بازم شراب.
بیشتر خوبه بازم شراب برای پانی فرموز پسر نپتون یک دو شراب میخوام شراب بفرم خوبه خیلی خوبه من فهمیدم چجوری میسازن شماها به احتیاط دیگه به شماها احتیاجی ندارم باید بخورمتون چطور میخوای ما رو بخوری؟ سرخ کرده؟ یا فرشته؟ یا پخته؟ یا خام؟ خام بهتره سینم داره میسوزه دارم آتیش میگیرم نمیدونم چرا ناراحتم سینم داره میسوزه نپتون کمکم کن تا این یونانی های نفرین شده رو بکشم امیدوارم خدایا نابودتون کنن هی بله جان پشت این سنگ من پشت این سنگم اگه تیرت بیارم لغم بله جان احمق جون یونانی نفرین شده کجایی؟ بچه نکنی جلو کسمه داره ببری بیرون خودش که برید حالا تا میتونی شراب بخور و یاد بیار که یونانی ها تو قار چه رختی براب کردن چه خبره که ممکنه جامعه پیدا کنند باشه اینقدر نفرتن های کی مهمتره نپتون یا اولیس خدایان با نیزه سه شاخشون یا آدم با انگورش تا میتونی نهره بکش کور من نهره بکش یکی دیگه بنداز یکی دیگه اگه پدرت ازت پرسید کی کورت کرد بگو اولیس شجاع اولیس نابود کننده شهرها فاتح طروحا قهرمان دریاها و
من شراب ببر. خیلی خوب الان میبرم. زود باش تشنشونه. یا بگیر اسکار. یه سایرین هم بده. بادی وجود نداره ولی جریان آب خوبه. از این موضوع خوشحالی مگه نه؟ خودت خوشحال نیستی؟ نمیدونم. یه انسان میخواد این سفر به پایان برسه و به سمت خونه و خانواده‌ام بره و غذاهای خونگی بخوره. این نصف دیگه بدنم میخواد به سفر و طوفان، دیوانه جزایر ناشناخته و شیاطین و غول هاست. Demons, giants. بله دوست من، همیشه جزئی از من به دنبال چیزهای ناشناخته است. بله میفهمم چی میگی. برای همین هم از که همیشه باهاتم، اگرچه بعضی وقتا نزدیک از ترس بمیرم. منم گاهی مثل تو میشم. امشب هوا بوی عجیب. بله درسته. یه بوی خشک غبارآلود، درست مثل باغی که گلاش مرده باشه. چرا انقدر ساکته؟ حتی صدای پارو هم شنیده نمیشه. دریا. زن دریا. اگه کسی آوازشون رو بشنوه اسیر میشه. اونا ما رو به طرف صحرا میکشن و نابود میکنن. باید فرار کنیم اولیس. بهتره برگردیم اولیس. دیگه دیر شده. زود باشی. باری با موم گوش تمام افراد پر کنی. ضمناً بهشون بگین که باید نه به راست نگاه کنن نه به چپ. فقط کافیه که پاروشون رو بزنن. این تنها راه نجاتشونه. زود باشی. چه خبر شده؟ نترسین. سرتون رو پایین بگیرین و پارو بزنین. فهمیدین؟ این ما رو بکنین تو گوشتون رو پارو بزنین. زود باشین. هر یه سر پارو زدنه. این تو گوشه. چی شده؟ منو ببند به دکل. چیکار کنم؟ منو ببند به دکل و بعد هر دستوری که دادم اطاعت نکنین. چیکار میخوای بکنی؟ کم آوازشو رو گوش بدم. اگه دیوانه شدی گفتم منو ببند به دکل. اوه خیلی خوب باشه هر که میدته. تا میتونی صفر ببند. سرتون رو بگیری پایین. پایین نگاه کنی. این مومالته تو گوشتون زود بشید. یلا زود بشید. این مومال رو کنی تو گوشتون. مبادا بازم کنی ها. برگردی سر پارو زدنتون. یلا زود بشید. احمقا. یلا این چه کاریه میکنی؟ خودش این دستور رو داده. برای چی؟ میخوام به آوازشون گوش بدم. اگه دیوونه شدی اولیس زود باش اینو بزن تو گوشت. اینو بزن تو گوشت. گوشای خودتو بگیری قبل از این که دیر بشه. پنلوپه همسر جوان و وفادارت که گذاشتیش و به تو رفتی. تو دیگه سفرت تموم شده. تو به ایتاکا برگشتی. ایتاکا دیگه نمیخوام رو بزنیم بچه ها. من هزاران شب منتظرت بودم. تو از این همه سرگردانی خسته نشدی؟ از اینکه هرگز در کنارم استراحت نکردی ناراحت نیستی؟ تو به خونه برگشتی اولیس. بالاخره به خونه دیگه پارو نزنین. ما به ایتاکا رسیدیم. پارو نزنین. پدر من پسرتم. من تلماکوس پسرتم که وقتی شیر میخوردم در آغوش یک پرستار ترکم کردی. حالا دیگه برای خودم مردی شدم ولی هنوز قیافه تو رو ندیدم. تلماکوس ساحل پیش پسرت، به خونت، به سرزمینت. بیا پیش همسر وفادارت. بازم کنین. پدر ترکم نکن. بازم کنین. من منتظرت هستم اولیس. بازم کنین پس مطلتا. چطور حاضر میشی من از سر بچه هم جدا کنین؟ بازم کنین. بازم کنین.
بچه ها خطر تموم شد. موما رو بیارین. پلیس. تو چی شنیدی؟ خدایان بیرحمانه از آزار ما خوششون میاد. کارایی که اونا میکنن بیرحمانه است. فکر میکنید تا ایتاکا چقدر راه مونده؟ جهت درست نمیریم. سکانو بگردون. من که هیچ سردرده میارم. با اینکه باد میاد هیچ اثری رو بادبان نمیذاره. ما داریم به عقب برمیگردیم. مربوط به جریان آبه. جریان آبی هم وجود نداره. ما به طرف دریای آزاد پارو میزنیم ولی داریم به سمت اون جزیره برمیگردیم. من که تا حالا همچین چیزی ندیده بودم. هیستوری هم نمیتونه هدایت کنم. بادبانو بیاره پایین. چی؟ کشتی. کشتی؟ نه این کارو نکن پلیس. ما نمیدونیم پشت اون صخره چی در انتظارمونه. حتما چیزیه که خیلی جالب توجهه. بادبانو بیارین پایین. اونا رفتن اولی. اونا تو خونه من منتظرن. تو کی هستی؟ سرسی جادوگر ها؟ چه عبارت زشت و نامفهومی. چرا نمیگی رب النوع عشق؟ پس تو کشتی منو از مسیرش خارج کردی ها؟ بله چون تنها بودم. حالا از من چی میخوای؟ میخوام کمکت کنم. میخوام کشتی تو پر از طلا و جواهر کنم. میخوام باد مناسبی در اختیارت بذارم که به کشورت برسی. برای چی میخوای این کارو برام بکنی؟ تا حالا مردان زیادی به این جزیره اومدن. مردانی که به خاطر شهامت و شجاعتشون خیلی مشهور بودن. ولی همشون رفتن و منو اینجا تنها گذاشتن. من از وقتی که باد اسم تو رو به گوشم رسوند و تنین صداها کاراتو برام بازگو کرد منتظرت بودم اولیس. این اولین باریه که باد و تنین صداها به من دروغ نگفتن. چی شده اولیس؟ خیلی عجیبه. همون قیافه مغرور، همون چشمای تیز پنلوپه. خیلی عجیبه. چرا عجیبه؟ این فقط فکر مرده که زنی رو با زن دیگه فرق میذاره، وگرنه همشون یکی هستن. نه، تو با پنلوپه فرق داری. اون آغوششو به روی یک مرد غریبه باز نمیکنه. حتی اگه اون غریبه اولیس باشه.
خونتون کجاست؟ چرا وقتی که باتون حرف میزنم جواب نمیدی؟ شما کارولالی خوبه، برای همچین جای خدمتکارای خوبی هستی. با من کاری داشتی اولیس؟ نمیتونم خوب ببینمت. چرا اینجا نیمه روشنه؟ برای اینکه راحت بخوابی. از تاریکی بدم میاد. میدونی من تو دریا همیشه رو عرشه کشتی میخوابم، برای اینکه با نور خورشید بیدار بشم. تنها من بذاری. تقریبا نزدیک ظهره. تو خیلی خوابیدی. سالها بود که یه همچین جای نرمی نخوابیده بودم. افرادم کجان؟ حالشون خوبه، نگران نباش. میخوام ببینمشون. میبینی، ولی خیلی چیزای دیدنی که باید اول ببینی. من اونقدر وقت ندارم، باید فوری حرکت کنم. کلیتوس! ایمیس! آری! کلیتون! کجا هستین؟ این خوکا اینجا چیکار میکنن؟ بریم بیرون، بریم گم شین. اینا رو از اینجا بیرون کن، گم شین. چرا جواب منو نمیدی؟ گفتم افرادم کجان؟ همین الان داشتی بیرونشون میکردی. جادوگر پست، حتما وقتی که خواب بودم اونا رو تبدیل به خوک کردی. آره، میخواستم مزاحممون نباشن. حالا میخوای همین بنارم سر من بیاری، درسته؟ ولی با من نمیتونی، کار آسونی نیست. میدونم که از مردم متنفری و شاید از منم بدت بیاد. افرادمو به هم برگردون. چرا نمیخوای بفهمی که برای چی این کارو کردم؟ میدونی چرا افرادتو ازت گرفتم اولیس؟ برای اینکه تو هم تنها باشی، درست مثل من که تنها هستم. افرادمو به هم برگردون. رب و ناقو جادوگر هر چی چه هستی. نگه داشتنت بیفایده است، حتی اگه دشمنم باشی. حالا دوباره به شکل انسان برگردید. تو کجا بودی اولیس؟ حالتون چطوره؟ حالتون خوبه؟ خب معلومه که حالمون خوبه، مرتب غذا میخوردیم. خوبم خوابیدیم، ولی اینجای من درد میکنه، مثل اینکه یکی لگد بهم زده. خیلی خوب بچه‌ها، برگردین تا 1 ساعت دیگه حرکت میکنیم. بله، اولیس خیلی دلش میخواد برگرده. ترتیبی میدم که اندازه کافی آذوقه و آب داشته باشید. خیلی برای حرکت همه چیز حاضر کنیم، وقت زیادی نداریم. زود باشین، حرکت کنیم. خداحافظ سیرسی. متشکرم که حتی برای 1 روز جزیره‌مو از تنهایی در آوردید. خب دیگه باید برم. بله، میدونم. قبل از اینکه سرعت باد کم بشه ما باید حرکت کنیم. باد هنوز سرعت نگرفته. این جزیره تا غروب آفتاب همیشه آرامه. تا قبل از غروب نمیشه ها؟ خب پس فایده ای نداره که بدون وجود باد به طرف دریا بریم، برشون از پارو زدن میشکنه. باشه، پس غروب حرکت میکنیم. میدونی من خیلی مدیون افرادم هستم. اونام خیلی قدرتون. اولیس، خوش آمدید رفقا. تا حالا کجا بودین؟ تنگای شرابی رو که براتون فرستادم گرفتید ها؟ آخه
ما از بس بدون هدف تو این جزیره خوردیم و خوابیدیم خسته شدیم. زن و بچه همون در ایتاکا منتظرمون هستن. منم همینطور دوست منم همینطور. خب حالا که همچینه به محض اینکه کشتی رو رنگ کردیم حرکت میکنیم. خیلی وقتمون تلف شده. حالاش هم میتونیم راه بیفتیم. بادبان تازه‌ای درست کردیم و کشتی هم پر از آذوقه است. دوست داریم فوراً حرکت کنیم. نکنه فراموش کردیم که فرمانده‌تون من هستم. نه ولی بهتر همین الان حرکت کنیم. حالا به این زودی؟ اینقدر هم زود نیست. 6 ماهی که ما اینجاییم. 6 ماه؟ اینو داری جدی میگی؟ درست به اندازه یک غروب تابستون به نظر میاد. Well, Ulysses, have you made up your mind? Yes, yes, of course. Beautiful, isn't it? Present from Circe. برام که خوشت اومده باشه. به نظر من که خیلی بهت میاد. همینطوره بهم میاد. ببین اوریم، ما باید این نوع بافتنی رو در ایتاکا رواج بدیم، ها؟ ما حرکت میکنیم بدون تو. صبر کنید. شما نباید برید. نپتون قسم خورده که کشتی اولیس رو غرق کنه. امشب طوفان وحشتناکی درگیر میشه. چرا نمیخوای قبول کنی که اون هیچ وقت نمیتونه راست بگه؟ اون جادوگره. اگه حرفاشو گوش کنی هیچ وقت نمیتونیم از اینجا بریم. اینقدر غر نزن آری و افراد بگو کارو شروع کنن. ما به زودی حرکت میکنیم. امیدوارم خدایان اونقدر بهت قدرت بدن که بتونی خودت از چنگ این جادوگر نجات بدی. به امید دیدار. اونا بدون من حرکت نمیکنن. افراد خوبی هستن ولی بدون من کاری ازشون ساخته نیست. اونا بدون من نمیرن. کجاست؟ اونا کجان؟ جلو نگاه کن. غرق میشن. همشون روزه. اینجا چون حرف منو گوش نکردن بود. من نباید دارمشون نباید. ولی اونا بودن که تو رو ترک کردن. بهشون قول داده بودم که برشون گردم. آری، پیترس، کریتون، همشون. نمیخواد اینقدر خودتو ناراحت کنی. اونا اینقدر رو ارزش نداشتن. آدمای مهمی نبودن. برای خامی بود که دوستشون داشتم. ولی تا وقتی که تو زنده باشی اونا کاملا نمیمیرن. بلند شو بریم. چه کار داری میکنی اولیس؟ راستی خیال کردی میتونی ترکم کنی؟ من خیلی وقته که ترکت کردم. از همون روزی که افرادم در طوفان از بین رفتن. تو فکر میکنی بیشتر از ما میتونی از اینجا دور بشی؟ تو نمیتونی من اینجا نگه داری. گوش کن اولیس. I shall give you something that... همه چیزو برای همیشه فراموش کنی. حتی سرزمین تو و همسر تو که داره پیر میشه. بمون. اگه بمونی همین امشب اولمپوس به خدای جدید خوش آمد میگه. به اولیس. من جاودانی میشم. این هدیه منه. بزرگترین هدیه که تا به حال به مردی داده شده.
دنیا آمدن و مردن و زندگی کردن مثل یک انسان. ولی زندگی انسان پر از ترس و وحشته. خب همین ترسه که ارزش شهامت رو بالا میبره. پس پیری چی؟ جسم خسته آدم ها روزی میپوسه و آخرش سرم چیزی جز مرگ نیست. این میراث وحشتناک انسان هاست. ولی من این میراث رو قبول دارم. من همیشه منتظر بودم که در نبرد با طوفان سهمگیری غرق بشم و از بین برم. زندگی بی مرگ بی ارزشه. وزش یک باد خنک یا یک حادثه کافی آدم رو بکشه. ولی با تمام اینا همین انسان شکست پذیر و ترسو جرأت کرد که با یک رب و نو درگیر بشه و هر روزم شکست نخورده. اگه بازی پیش بیاد که روزی انسان ها بخوان از من صحبت کنن، امیدوارم که با افتخار بگن منم یکی از خودشون بودم. ولی افتخارشون نمیتونه تو رو در گور سرد و تاریک گرم کنه. من قرنها زندگی به تو تقدیم میکنم. اما من فکر نمی کنم وقتی که زندگیم تمام بشه و لحظه مرگم فرا برسه به هیچ وجه ناراحت بشم. پس بذار مردگان بهت بگن که چقدر خوشحالم. دوستانم که مردن اینجا. آچیلا رو نگاه، هنوزم همانطور ناراحت ناامیده. انتظار داشتی یه مرده چه قیافه‌ای داشته باشه؟ مگه مرگ برات ناگواره؟ آچیلا تو باید رفتار بین مرده ها مثل یک پرنس شجاع باشه. نمیخواد اینطوری با من حرف بزنی اولیس. من ترجیح میدم که بین بربرهای وحشی بردگی کنم ولی پرنس مردگان نباشم. زندگی من خیلی کوتاه و پر افتخار بود ولی مرگم خیلی طولانی و سخته. اجکس، متاسفم که در کشتنت کمک کردم. زنده ها مفهوم تاسف رو نمیدونم، فقط ما هستیم که مفهومشو میدونیم. بیا بریم اولیس، بیا اولمپوس منتظرته. با اون برو پیش اولمپوس. دنیا منو دوست داشت. دنیا آگاممنون رو دوست داشت جز زنی که دوستش داشتم. یک روز وقتی که بخونم برگشتم اون بغلم کرد و درست در لحظه‌ای که در آغوشش بودم و میبوسیدمش عاشقش که منتظر چنین لحظه‌ای بود با خنجر گلوم رو پاره کرد. پیش استریس بمون اولیس. بیا. تو منو نمیشناسی؟ عوض این که دیوونگی کنم و اون شب با افراد برم باید کشتی رو آتش میزدم. خیلی زرد کشیدی؟ نه ولی حالا دارم میکشم. بیا بریم اولیس. اولیس؟ مادر. تو دور شو، من که تو رو احضار نکردم. مادر، تو مردی؟ بله، در انتظار تو مردم. بهت گفتم برو. خیلی وقت بود که رفته بودی پسرم. بله میدونم. برگرد به ایتاکا. پنلوپه همسرت هنوزم منتظرته. خیانت و تزویر داره کشورتو نابود میکنه. میرم مادر، میرم. مادر، مادر. احمق غیر جاودانی، پس تو به این رویایی کوتاه که اسمشو زندگی گذاشتی مفتخری. تو شیفته ضعف و گناهان خودت هستی. تو مجذوب نیستی و مرگی. در برابر این سرسختی و عناد حتی خدایان هم قدرتی ندارن. خیلی خوب، حالا که دلت میخواد دریا در انتظارته. نگاه کنین اونجا. فرمان روای پیشیا، گوش کنین چی میگم. من تمام گذشته‌مو به خاطر آوردم. اسمم، کشورم، زادگاهم. من اولیس هستم. اولیس فرمان روای ایتاکا و فاتح تروآ. کشور من در آن سوی دریای تاریک واقع شده و هنوزم همسرم و پسرم منتظرم.
سالها پیش در حال بازگشت به کشورم بودم، ولی به خشم خدای تروا گرفتار شدم. حوادث زیادی برام اتفاق افتاد. طوفان‌های زیادی منو به سطوح آورد. طلسم و جادو شدم. افرادم به قتل رسیدن. ولی من حالا اینجا هستم و در نهایت خوشحالی به آن سوی دریا به سمت کشورم نگاه میکنم. ازت خواهش میکنم برادر عزیز، یک کشتی در اختیارم بذار تا به زادگاهم برگردم. پلیس، فرماندوای ایتاکا و همسایه عزیز، من به تو یک کشتی خواهم داد و امیدوارم که به سلامت و خوشی به سرزمین ایتاکا برسی. ناسیکا، من اشکای تو رو با خودم میبرم. در دنیای خشم و نفرت اونا جزئی از عشقی هستن که پیدا کردم. اپولو حافظ ایتاکا، با قبول این قربانی به جشن فردا برکت بده. خب دیگه دوستان، فردا روز خداوند ایتاکا آپولوه. اگه مسابقه رو من ببرم تو رخت خواب اولیس میخوابم. اون وقت به خاطر این پیروزی و تشکر از آپولو دستور میدم تمام بزهای قربانی کنم. تو اصلا شجاع به دنیا اومدی اوری معکوس، برای همین که حاضری همه چیزت رو به خطر بندازی. من به برنده حسادت نمی کنم. اینطور که معلومه حکومت ایتاکا برای تو ارزشی نداره. فرمانروای جدید ایتاکا باید به کمخوابیانه. منظورت چیه؟ در پشت هر ستون یک خنجر قرار داره. هر گلاس شرابی مسموم و هر لبخند مفهوم یک رخش است. این حرفا چیه؟ اولیسی الان ته دریاست یا اینکه استخونش در کنار ساحل داره میپوسه چون پرندگان دستشون تیکه تیکه کردن؟ من اصلا درباره اولیس فکر نمی کنم. پس منظورت کیه؟ تلماکوس. ولی اون که فقط یه بچه است. تا حالا متوجه نگاهاش نشده؟ چی میخوای بگی؟ به محض اینکه مراسم ازدواج تموم بشه باید چیزی مهمتر از بوز، یعنی یک انسان قربانی بشه. موافق نیستی؟ لوپه، از اینکه مزاحم شدم عذر میخوام، ولی خیلی چیز هست که باید بهت بگم. حرفای تو برای من مهم نیست. من میدونم که تو هم غمگینی و هم ناراحت و وحشت زده، ولی میخوام بهت بگم که نباید از چیزی بترسی، چون تصمیم گرفتم که سعادتمندت کنم. تو؟ تردید داری که من فردا برنده بشم؟ این دیگه بستگی به مهارتت داره، ولی اگه برنده بشی از اینکه زن مردی چون تو میشم ناراضی نیستم. خیلی خوشحال شدم چون مثل یه زن با احساس حرف زدی. زنی که باید باشی، زنی که من دوست دارم. آنتونیوس، اگه واقعا دوستم داری ازت یه خواهش دارم، یه خواهش کوچیک. فقط کافیه که هر آرزویی داری بهم بگی. زندگی پسرمو نجات بده. تلماکوس، اون نباید بمیره. بهت قول میدم که کسی بهش صدمه نزنه. درست مثل پسر خودم باهاش رفتار میکنم. کاش حرفتو باور میکردم. تو باید باور کنی. پنلوپه، یه خبر خوشی دارم. فقیری از جزیره فیشیا اومده و میخواد درباره اولیس باهات صحبت کنه. خیلی ها در این چند ساله به امید این که ازشون پذیرایی کنیم و پولی بگیرن به اینجا آمدن، ولی همیشه یک جور حرف زدن. ولی اون میگه از افراد اولیس بوده و درجه. اگه واقعا شوهر منو میشناختی ازش برام تعریف کن. پس چرا حرف نمیزنی؟ تو کی هستی؟
من یکی از دوستان اولیسم. من و اون در تروا دوش به دوش هم جنگیدیم. در شبهایی که کنار دیوارهای تروا همه غمگین بودیم، اولیس مرتب درباره تو حرف میزد. خب چی میگفت؟ میگفت همسرمو خیلی دوست دارم. میگفت اون سبزه و خوشگله، خیلی هم جوانه. میگفت مثل برگ گل لطیفه، زیباترین زنیه که در دنیا ممکنه وجود داشته باشه. اون شب و روز در فکر تو بود. گاهی هم از بچه شیرخوارش تلماکوس حرف میزد. میگفت وقتی کشتیش به طرف تروا حرکت کرد، تلماکوس یه لبخند به لب داشت و خوابیده بود. گاهی هم از روزی که خداحافظی میکردین حرف میزد. میگفت که وقتی کنار ساحل پای کشتی همدیگر رو بغل کردیم، شما یواشکی گفتین تا وقتی که برگردیم منتظرتم. تا وقتی که برگردی؟ بعضی شبا زیر آسمان شهر تروا ما درباره چیزایی که پشت سر گذاشته بودیم حرف میزدیم و اون درباره چیزایی که دوست داشت. مثلا از اینجا تعریف میکرد و اتاقی که شما هر شب با هم در اونجا استراحت میکردیم. سال هاست که من منتظرش هستم. اوایل اخبار جنگ به هم میرسید، ولی جنگ ماها طول کشید. کم کم ماها تبدیل به سال شد و هر سالی که میگذشت از خودم میپرسیدم اون الان کجاست؟ چرا خبری ازش بهم نمیرسه؟ یعنی زنهای دیگه‌ای در زندگیش پیدا شدن. در این لحظات بود که فکر میکردم شاید اون فراموشم کرده. ولی پنلوپه وفادار موند. برای پنلوپه خیلی ساده بود که وفادار باشه، تا اینکه یک روز خبر رسید که جنگ تموم شد. اون روز خوبی بود. 1 ماه بعد همه به کشور برگشتن، حتی سربازان برگشتن، ولی اون نیومد. فقط اون بود که برنگشت. اون وقت بود که بازم انتظار شروع شد. 2 مرتبه ماه‌ها و بعد سالهایی که شامل هزاران ساعت و هزاران روز و شب بود. شبها همینطور تک و تنها اونجا در اتاق توی رخت خواب بیخوابیدم و منتظر میموندم. حق با شماست، ولی ممکنه بالاخره اون یک روز برگرده. صبر کن، نمیخواد حالا بری. علت این که با تو با خشونت صحبت کردم اینه که فردا باید شوهر جدیدم رو انتخاب کنم. من اسیر قولیم که دادم، قولی که برخلاف میلمه و هیچ کس هم نمیتونه نجاتم بده. شاید خودت بتونی این کارو بکنی. خودم؟ منظورت چیه؟ به خاطر داری برای ازدواجت با اولیس چه مسابقه برگزار شد؟ به خاطر داری چطور تیرش برای خوردن به هدف از وسط 16 تا تبر عبور کرد؟ بله، جایزشم من بودم. اون کمان خیلی سنگین بود و کسی نمیتونست اونو بکشه جز اولیس که از عهده اون کار برآمد، البته با کمک رب نوع قدرت. ازت متشکرم بیگانه. برو تو آشپزخونه، اونجا ازت پذیرایی میکنن. به چیز دیگه احتیاج نداری؟ تمام احتیاجاتم با صحبت کردن با شما برآورده شد. اگه بخوای میتونی اینجا بمونی. متشکرم پنلوپه. آرگوس، تو منو شناختی حیوان. ساکت باش آرگوس، ساکت. سگ عزیزم،
هر دومون عوض شدیم، نه؟ یادته چطوری از صبح تا غروب تو تپه ها دنبال شکار بودیم؟ تا همیشه جلوتر از همه میرفتی. خیلی زود رد شکار پیدا میکردی و با مهارتونو میگرفتی. حالا اینقدر پیر شدی که نمیتونی سرت بالا نگه داری. ولی با تمام اینا منو شناختی، نه؟ خوبه. لااقل این سگ منو شناخت و ازم استقبال کرد. تو کی هستی که اینطور حرف میزنی؟ تو کی هستی؟ تلماکوس؟ پسر من. پدر. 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 ساکت. کسی نباید بفهمه که من اینجا. ولی نمیتونم بهشون نگم. باید به همه خبر بدم. وادارشون میکنم که از ترس و وحشت بلرزن. نباید حرف بزنی تا وقتی که همه چیز آماده بشه. چرا این لباس عجیب پوشیدی پدر؟ برای چی مثل فقرا به منزل خودت اومدی؟ خدایان توصیه کردن وقتی میخوام دوباره وارد خونم بشم خودمو به شکل فقرا در بیارم. اون مادرمه، خیلی ناراحته. چطور بهش بگم تو برگشتی؟ حتی اونم نباید چیزی بدونه. تا فردا نباید بدونه. میخوام بدونم هنوزم مثل اون وقتا دوستم داره یا نه. مثل اون روزایی که ایتاکا رو ترک کردم. یه خورده دیگه شراب بیار. آدم شراب. تو اینجا چی کار میکنی؟ چجوری اومدی اینجا؟ مثل سایر فقرا از در مستخدمین اومدم. خب پس بهتره قبل از اینکه سگو رو بندازم به جونت از اینجا بری بیرون. نظر از نجیب زدگانه که اینجا یه چیزی بگیرم. نه. تلماکوس دوستمه، هیچ اعتراضی هم نداره. تلماکوس دیگه تو این خونه کاری نیست. برو بیرون. بذار بمونه دخترک، بذار بمونه. وای تو، با تو هم بیا اینجا. بیا اینجا. به من بیچاره فقیر رحم کنی. نجیب زادگان محترم کمکم کنی. به من بیچاره فقیر کمک کنی. چرا نمیدی از رفیق عزیز تلماکوس کمک بگیری؟ چون ممکن فرداتی که اونو نبینی. همیشه تو خونه اولیس با فقرا با مهربانی رفتار میکردن. نه تنها کثیفه، بی‌تربیت هم هست. طوری حرف میزنیم مثل اینکه همه کاره اینجاییم. فراموش نکنیم پر از ما هر زمان اینجا مهمون هستیم. برا گم شد کثافت بوجردو. به من بیچاره فقیر رحم کنین. بیا. میدونم تشنته رای بازم بهش بده. متشکرم سروران من. امیدوارم خداوند عوضتون بده. بیا بگیر، این تنها چیزیه که میتونم بدم. تو از همه مهربان‌تری جوان. بهتره تا دیر نشده از اینجا بری، هر چه زودتر فرار کن. چی داری میگی؟ مگه دیوانه شدی؟ برو گم شو. تا وقتی که مسابقه تموم نشده فقط من هستم که باید تو این خونه دستور بدم. حق با اون آنفینیوس. تو خیلی داری تند میری. از دیدنت خوشحالم تلماکوس. مگو ببینم این تبرا برای چیه؟ اونا چیزاییه که پنلوپه خواسته. خودش جریانشو براتون توضیح میده. پنلوپه کجاست؟ طاقت بیار آنتونیوس. اون داره خودشو برای عروس شدن آماده میکنه. قلبی که پر از عشق باشه نمیتونه طاقت بیاره. عالی گفتی آنتونیو. تو افکار هممونو خوب تشریح کردی. اونهاش. امیدوارم که خدایان نگهدارت باشند. زیباییت مثل خورشید بهشتی. ما رو گرم کرده پنلوپه. اکنون روز موعوده.
و من حاضرم به قولی که دادم وفا کنم. من آمادم با برنده مسابقه ازدواج کنم. مدت هاست که ما بی‌صبرانه منتظر چنین لحظه‌ای بودیم. برای این مسابقه بازی خاصی رو انتخاب کردم که سالهاست فراموش شده. این کمان اولیسه. من فقط با کسی که بتونه تیرش از وسط سوراخ تبرها به هدف بزنه ازدواج میکنم. ولی این بازی جزو مسابقات آپولو نیست. اگر از شکست میترسی میتونی در مسابقه شرکت نکنی. ولی من اصلا ترسی ندارم پنلوپه. حاضرم در این مسابقه شرکت کنم. من اولین کسی بودم که در چند سال پیش برای خواستگاری پنلوپه به اینجا اومدم. بنابراین حق دارم اولین کسی باشم که کمان اولیس رو بکشم. اولین کسی هم هستی که مسابقه رو میبازی. نمیتونم بکشمش. برشون ببینم. مثل که من مردش نیست. برای اینکه خیلی چاقیلی دیست. خدایان این کمون رو نفرین کردم. بیادش من بذار ببینم. باید کلکی تو کار باشه. آپولو عصبانیه. اون تمام قدرت ما از من گرفته. چطور ممکنه آپولو چیزی رو که نداشتی ازت گرفته باشه؟ بده به من. زود باش آنتونیا، زود باش. یه دفعه دیگه. من که گفتم کلکه هیچ کس نمیتونه کمونه بکشه. راست میگه هیچ کس نمیتونه. درسته یه کلکه امکان نداره. من اینو قبول ندارم. تو باید به قولی که دادی وفا کنی پنلوپه. بانوی بزرگ اجازه میدینی که منم اون کمانو بکشم؟ یکی باقی مونده بودی. یک کتاب با پرنس ها مسابقه بده؟ خیلی مسخره است. اگر نتونم تازه مثل شماها هستم. اون داره به ما توهین میکنه. اهانت میکنه. شنیدین؟ اون گدا میخواد قدرتشو با ما مقایسه کنه. پنلوپه یعنی تو حاضری که این گدا رو به همسری انتخاب کنی؟ نه اون به ما توهین کرده. نترسین بانوی من نمیخوام شوهر شما بشم چون یه همسر زیبا دارم. بیگانه اگه دلت میخواد بهت این اجازه رو میدم. تو نمیتونی این کارو بکنی. ما این اجازه رو نمیدیم پنلوپه. همه ما اهانت میکنه. برو بیرون. همه ما اهانت میکنه. برو بیرون. گدا زود باشین عجله کنین. خیلی خوب زود باش. این مسخره بازی خیلی طول کشید. و در خودخواهی هم اولی. بنابراین پیش از همه تو به کیفر میرسی. بیان بگیریم.
آتنا ازت خیلی متشکرم. آتنای مقدس، محافظ پرقدرت ایتاکا، حامی بزرگواری که ساعت انتظارمو به سر آوردی و اولیس منو حفظ کردی. به خاطر بازگشتش ازت متشکرم. حوادث وحشتناکی برای من اتفاق افتاده بود تلماکوس، ولی هیچ کدومش وحشتناکتر از این نبود که در روز ورودم در قصرم خون به پا بشه. شما تقصیری نداریم پدر. به مستخدمین بگو این اتاق با آتش تمیز کنن. امیدوارم که هرگز خدای مرد به سر وقتمون باشه پدر. انتقامش به حق ولی وحشتناک بود آتنا. اولیسی رو که به من برگردوندی خیلی خشمگین و عصبانیه. اون مجبور شد بیرحمانه بکشه. آتنای مقدس، لازم بود که برگشت اولیس با این همه خون ریزی تو هم باشه. ولی اونا باید به کیفر میرسیدن پنلوپه. اولیس برای زنده موندنم راه دیگه ای وجود نداشت. بهترین سالهای ما تلف شد، بهترین سالهای زندگیمون. برای سالهای جوانیمون به خاطر وحشیگری در جنگ از بین رفت. من در تمام این مدت سرگردان و تنها بودم. منم خیلی تنها بودم. بهت قول میدم پنلوپه که در سالهای آینده تلافی تمام گذشته رو بکنم. بله، منم همینطور. باید سعی کنیم تمام ساعات تنهایی و زجری رو که کشیدیم جبران کنیم.